حتی سحری که میخیزم میبینیم که به خودرنگ چیزی نمیباشه، فقط این نان خشک خود نمیتونه آدم اسیر کنه. هم یک گلاس هم میخورم پس استراحت میکنم. هر طفل میخواد که مثل طفلایی که در بیرون میباشه در خانواده دیگه که میبینن خوبتر میپوشن، خوبتر میخورن، میگن بر ما قسم بکو. باز ما برشان تسلی میتونم، میگم ببینین پدرتان مریض است، خودم کار میکنم نمیتونم برتان، یا مایوس میشه. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمن و معزز ورونو خویندو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. مونږ د کابل ښار په لسمه ناحیه کې قرار لرو. څو ورځې مخکې مونږ راغلي وو، سروې مو کړې وه. کور مو کتلی دی چې په دغه یوه حویلۍ کې دوه کورونه دي. اوس زو د دوی هغه دسترخوان ګورو چې آیا دوی د روژه ماتي دپاره څه لري که نه لري. له مونږ سره پاتې شئ. السلام علیکم. خوب هستین؟ صحتمند؟ بخیر باشید. السلام علیکم. خواهر خوب هستی؟ صحتت خوب است؟ سلام علیکم جان. خوب هستی؟ ماندنه باشی. تو روزه را میخوری؟ ها؟ خواهر خوب هستی؟ شما خوب هستین؟ زنده باشین. این نان افطاری تان است؟ بله، نان افطاری شام است. دیگه چیز نداشتین؟ نه خیلی نمی‌خواد دیگه. خب شوهرت کجاست؟ مریض است، رفته پیچکاری کردن، سرشم تو عمله میامد، گفتم برو کار در خانه زود. چند نفر هستین فامیل؟ 5 نفر. یک بچه یک مامروش روان که گفتم درا چپه نشه و دستش بگیریم از خاطر. خب این نان ای از چه وقت است این نانتان؟ ای از دیروز، ای از پنج روز است اینجا کار میکنم در خانه. باز نانایی که میمونه میتونم میگیری ببرم رایت. اینی کمک نرم است. این پیکاوره است؟ پیکاوره است. این خون بیخی از سابقه معلوم میشه که از چند روز است؟ همین کاریگر کار میکنم برم داده دیگه ببرم رایت فلکا. خواهر عزیزی را بگوین که امروز رمضان دهم است، یعنی همین 9 روزتان چه قسم تیر شده؟ برادر همین 9 روز رمضان که ما تیر کردیم، سپری کردم. این امید غذای ما بود، این امید دسترخوان فقیرانه داریم. خودم میکنم، اینم کاری که در خانه میکنم، اینم همسایه بخیر ببینم رای ما کمک میکنه. اینم افطاری را شام میشه دسترخوان آور میکنم، امروز خانه شوهرم می‌بینیم یک فلکای میشینیم میخوریم. خب شوهرت چی تکلیف داره؟ کار کرده نمیتونه؟ مزدوری؟ نه خیر، اینم روزه فقط 4 روز یک روز میگیره، یک روز میخوره که بگیرم. اینم دیگر که میشه سر شمله میاد، بسیار ضعیف شده، سکته مغزی کرده. همین که عملیات که اعصابش بیخی ضعیف شده، هم خودش ضعیف شده هم اعصابش. نه نان خورده میتونه درست و نه درست کار کرده میتونه. یک دست یک پای راستش بیخی بیس می باشه، درست کار نمیتونه. خواهر همی داره همسایه را که میبینین غذای خوب برای اولادای خود برای افطاری خود میارن. یعنی رمضان حتما در هر خانه 4-5 رقم غذا تیار می باشه. دیگه شما چی احساس دارین در حالتی که شما به نان خشک ششتین؟ ما خود شکر خدا رو به موقعش هم میکشیم، مگه مایوس میشیم، جگرخون میشیم. قسمی که خودم دم خانه کار میکنم، غذا رو تهیه میکنم یا پاککاری صفاکاری میکنم، طفلایشان میبینم خوراکشان، بسیار جگرخون میشیم. سبحان الله. این تو روز، این تو شب روز تیر شده خواهر که شما نان نخورده باشین،
میتون هر شاب تیر کرده باشین؟ بله بله توش خوش شده. حتی سحری که میخیزم میبینیم که به خود رنج چیزی نمی باشه، فقط این نان خشک خود نمیتونه آدم اسیر کنه. هم یک گلاس هم میخورم پس استراحت میکنم. تفلکای تی ارزو را خو حتما داره که از شما غذای خوب بطلبه، لباس های خوب بطلبه و اگر میطلبن در جوابشان چی میگین شما؟ برشان بیست توقع داره. هر طفل میخواه که مثل طفلایی که در بیرون میباشه در خانواده دیگه که میبینن خوبتر میپوشن، خوبتر میخورن، میگن بر ما قسم بکو. باز ما برشان تسلی میتونم، میگم ببینین پدرتان مریض است، خودم کار میکنم نمیتونم برتان، یا مایوس میشن. برادران و خواهران عزیز، دردهای اشکبار خواهر ما را شنیدین، دیدین. اینی دستارخانشان است. همه که ما را میبینین در خانه چند قسم غذا را آماده کردین. همین 9 روز رمضان بسیار به خوشی تیر کرده باشین. در سحری چند قسم غذا می باشه. حتی فامیلای است که 3-4 قسم تنها گوشت دارن و در افطاری هم قسم حتی نوشابه ها را میارن، میوه ها را میارن. ولی تفلکای نازنین خواهر باعفت ما به می دستارخان ششته که همی وضعیتشان میبینین که نان قاق که هیچ یعنی 100 بجوی نرم نمیشه، او طرف سیکو ای طرف سیکو، یعنی بسیار حالت دردآور است. بیاین که دست به هم بتیم و خداوند راضی بسازیم و هموطنان ما را همکاری کنیم تا که دنیا و آخرت ما مقبول و خوب شود. برادر ما احمد که مریض است، این از گردنش معلوم میشه و خوش آمدی برادر. خوش باشه برادر. شفاخانه رفته بودی؟ پیچکاری کردن رفته بودم. و امروز روزه داری؟ پیچکاری کردیم دیگه، روزی ما خاموش کردیم. نان چاشت خورده بودی؟ نه چیز نخوردیم، از صبح تا حال غیر دوای ما خوردیم. صبح یک لقمه چای نان خوردیم، اونم به خاطر ما خو امروز احوالتان گرفتیم، دستارخانتان دیدیم که برای افطاری چیزی نیست، بسیار جگرخون شدیم و خداوند با شما صبر بده و خداوند مریضیتان شفا بده و خداوند می اولادایتان صالح نگه داره. برادران و خواهران عزیز، فامیل را دیدین. ما همین قسم هزارها فامیل را داریم که به نان خوردن حیران است، به افطاری حیران است، به سحری حیران است. دیگه اگر احساس همکاری بکنین انشالله ما با هر فامیلی مستحق خود میرسانیم و امو کمکای شما را هم برشان میاریم. جزاکم الله خیرا. و انشالله ما قسمی که خواهر ما گریه کرد، اشکایش ریخت، ما پس امی اطفال و خواهر و برادر ما به خنده میاریم. ما مواد برشان آوردیم، افطاری را برشان آوردیم. انشالله که قسمی که گریه کرد باید خندهشان هم ببینیم. این افطارتان، این خورما صحیح شد، این هم نانتان. گریه کردی پس خنده باید بکنی، خنده تان ببینیم. این مواد یک ماهتان انشالله که رمضانتان بخیر تیر میشه. از امکانیتان از کمکی که همراه ما کردین، خداوند اجر ثوابش نصیبتان کنه. این سحریتان صحیح شد. این برنج از بخیر قابلی را پخته کنین. این روغنتان، این آرد. خو خواهر عزیز، پیشتر خو ما رم جگرخون کردی زیاد، حالا چی احساس داری؟ واقعا احساس خوشی میکنم، تشکری میکنم از کسایی که همراه ما کمک همکاری میکنن. از دیان جور صحتمندی و توفیق نصیبشان بده که تا رمضان به خوبی و خوشی سپری کنه و بعد از این خداوند صحتمند داشته باشیشان. تشکری از این موادی که بر ما میکنه کمک کرده، یک جهان سپاس میکنم. بخیر باشه. تشکر خواهر، زنده باشین. برادران و خواهران عزیز، اگر میخواین که فامیل های نیازمند را کمک بکنین، انشالله نهاد خیریه احساس در خدمتتان است و میتواند که یک افغانی تان به مستحقین برسانند، در خانه هایشان برسانند و هر پاکیج و هر مصرف یک فامیل از $40 شروع، $40، $60 و $80.
به می 3 کاتگوری شما که هر قسم میتونین و به هر فامیلی که میتونین 40 دلاری 60 دلاری و 80 دلاری که یک فامیل کمک بکنین، خصوصا در ماه مبارک رمضان. انشالله ما در خدمت هستیم و کمک شما را با کاملا شفافیت و کاملا امانتداری در خانه هایشان میرسانیم و شما میتونین که از طریق لینک دونیت کمک های خود ارسال بکنین و ما انشالله کمک های شما را به نیازمندها میرسانیم. احساس کل ارتباط میان فقرا و اغنیا.